في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. صدق الله العلي العظيم. ينتهى مؤمن ومؤمنات غمی خدمت حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها فیق पे مقام و مرتبه و منزلت قرآنی روشنیانو بیان بین چیوت بین دلین سی تلاوت سنگیت پی دی آیت شریفہ पे مصداق پو جناب فاطمه زهرا و تمام اهل بیت علیهم السلام شامل اینن. خداوند متعال دی سخما آیت پیانو کسل ملت فی بیوت اذن الله ان ترفع. خداوند متعال بیوت عربی کا نام ازش چسن نام کا تویوت دی نام پلا خداس بلندی شده بس، دی نام پلا مقام و مرتبه و عظمت شده بس. وقتی که دی نام پلا عظمت شده سومی بعلا مقام نه مرتبه یوت بی بعلا دی نام پیانو وقتی که انتان داخل چوک سمید دسنا دی نام پیانو اجازت لنسو و دیگه نا گا نام چیا مقام یوت نا خدای چند مرتبه یوت دسنا بس دی نام پیانتا احانت هم باید چسمه دی نام پلا اگر احانت بازدسنا به احترامی بازدسنا که تو انسان جو گناه یوت دولا غتا خدای عذاب تو پر یقینی انجا در بنا خدا لا رنچن یوت بس خدا رنچن یوت بدی نام پلا به احترامی بازدسنا و در رنچن این مت بی نام پیانو وقتی که انتان داخل چنا اجازت لنسون زرد دی نام لچه خداوند متعال مقام مرتبه بلندی تنگ مسون دی وجه پو دی آیت شریفیانو بیان بید و یذکر فیها اسمه یسبح له فیها بالغدو والآصال. دو دی فرز این کی چه در بنا دی نام پیانو خدای وند متعال تسبیحنا ذکر چند لستان تام چیک دی حد پون بیان بید کی فیها بالغدو والآصال سنین ینازس نگاتو کنٹینیو مستمر استمرار کنٹینیو دی نام پیانو چی لسه جو خدای تسبیحنا ذکر لسه ده تسبیحنا ده ذکر پو همیشه لس ببتی وجه سیکا دی نام پلا خداوند متعال فی خوشی تان جو مقامنا منزله شده بس. دی آیاتی معنی و غطان دو زغده شد اب در این غنی ناو نیانو نان الحمدلله خدای تسبیح خدای ذکر همیشه چین چیود یا چیک چیک در این غطیس فار اگزامپل یندان چو پیلا چیک چیک غطی دیوتی اجاس یاری کا ضروری مندن یه جغ جاکون اسکا ٹیم دانسه دی نام پیانو کنٹینیو خدای ذکر نه تسبیح تو پر وشاسین یه ریپ خورم یوم وشاسین دو تغلا مسلسل دی نام پوزسنا تسبیح نه ذکر یانو مشغول جاس آیا دی نام پر عزت یوتینا آیا دی نام پر احترام توبسینا آیا دی نام پر اهانت باید با به احترامی باید با آیا مقابل شخص پر گناه یوتا دو غتان شد پر روز گنام پر مراد پوزرین صرف بس صرف دنام پو اینا کلیان و ینازس نه تسبیح نه ذکر الهی سونس نه آیا دنام پو تا خدا دس نه مقام مرتبه شد بس یوتینا یا دیانو ناس مراد یان کتو نان این دولا تشخیص دام تی فرز دو غتان تخصبش هایوتی فرز غتان اهل بیت لرجوع برگوس چه در بنا اهل بیتس ینازس نه جگه مامه که وقتی که قرآن تلاوت بزدس نامینی در میان یانو امت در میان یانو امت فورا ناس زرد که یا رسول الله یا امام معصوم دیزس نگتو آیت معنا پونگا چلا مچو دی مراد بسوین دی وقت پیانو امام معصوم نیست پیغمبر نیست مزس کی دو ینتا چوچاس ینتا فکر باشه ینتا عقل پکوچ نه دو مزس بلکه زس کی دی معنا پو دو این دی آیت معنا پو دو این دی لفظ معنا پو دو این دی لفظ معنا پو دی چیزاتون شامل شدن تو تقول امام معصوم نیست پیغمبران نیست باجو واضح بس دو عاقل فرد چقو دلیل چین که قرآن صرف یعنی عقلی ذریعه شد تسمین بلکه دی قرآن آیات نمعنان شد بطفلا یعنی ضروری این که اهل بیت رجوع باید با و الا اگر اهل بیت بغیر دی قرآن آیات نمعنان اگر چوچه یود پینزو پنا خدا چیه ارادس نگتو پیغمبران کل بچت با چیه دی پیغمبران نه چیه دی امام معصومی نه ارادس نه قرآن لتفسیر تعمل بجب که غتان چوچه یود پینزو پنا دو چوچه مت پنا ارادس نه خونس کنتی تمام زندگی انوک قرآن تفسیر تماسون قرآن الفاظ بالفاظ لفظ و لفظ دون گامی تعلیم تماسون تاکي يوم بي املا گا قرآن آیاتی شدیانو گا قرآن معنا شدیانو غتان تغلیس مشاهد مینا دون چوت چوبت مینا دو غتان کمک باز دو زغلا اهل بیت تعلیم دانس. اب یون علی سوال به که دی بیوت که دی آیت شریفه پر لفظ بیوت دوستان بیوت مرا گنام پوین امام محمد باقر علیه السلام فی اقپوس پیغمبر اسلام شتیانو روایت بید که پیغمبر اسلام فی اقپوس جخشین جخشیک دی آیت شریفه تلاوت بینیوت بین امت میسون اصحابون چند لیوت بین دیانو نه چیک چیک لانس سوال باز یا رسول الله یاد دی آیت به تلاوت بس فی بیوت اذن الله ان ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح فيها بالغدو والآصال ديانو لفظ بيوت يونس يا رسول الله دي بيوت غانام بو مرادين يا غچينام بو مرادين يا سينام بو مرادين
ده وقت پیانو پیغمبر اسلام فیق بوس مولد هي بیوت الانبیاء دیانو لفظ بیوت لفظ نان یون ستان دی نان مراد پو انبیاء نان این ایا انبیاء تی نان یا رسول الله دی یمنا پیغمبر اس اضافه بد چیزرت و بیت علی منها دی انبیاء نان یا نگنا امیر المؤمنین نان پون شاملین جس تر انبیاء نان دسنا خدا دسنا تو بلندی مقام نه مرتبه حاصل سون سیوتا دنیا نه امیر المؤمنین نان پوین دیگه نه چیز حزم مسون امیر المؤمنین من تاخذ المنع انبیاء من تاخذ المنع حزم سون امیر المؤمنین من تاخذ المنع حزم مسون حزم مشان یان سوال بس یا رسول الله آیا علی نتخلا فاطمه نان پون آیا را دسنا دی آیاتی بیوتی انو مصداق آیا فاطمه نان پون اینا حضرت فاطمه زهرا یلی میگه عود فاطمه نان پون مرادینا دی وقت پیانو پیغمبر اسلامی فی پوس کسل موس این عزیزان توجه بس بيت علي وبيت فاطمة من أفاضلها زرت کی علی نا فاطمه نام پو تمام انبیاء کی کون زسنا تسبیح و ذکر الهی بین دوگت زسنا دون ایک طرف این اما زهرا نا علی نام پو ایک طرف این تمام انبیاء ناونی کا فضیلتنا برتر این میت پی نام پو نام بمعنى دیانو صرف نام پو من جویا درستیک پا نه ده کلاق پو چار دیواری نه دی مراد من بلکه دی نام پو یود کنی شخصیات دون اسپرا چنچی یود عزیزانون دو ده عام نام من که ده کلاق نشین نه دی تو مختلف سمن تانس جوز به دی نام پو مراد من بلکه دی نام پو یود کنونی مرادن پس تمام انبیاء گامی کا فضیلتنا برتر پو گنان پولا گنان پو یود کنی اشخاص الله حاصل سون سیوز دسنا پیغمبر زبان مبارک دست که علی و فاطمه این تمامی کا افضل علی و فاطمه گرانو دسنا تو افضلین علی و فاطمه نام پدسنا خداوند متعال تمام انبیان نونی کند حل خدا زسنا مقامنا منزلتنا مرتبنا عظمت شد باسون سیو دیو این جناب فاطمه زهرا سلام الله علیها فیق بمقام وقتی کی فاطمه ده خاتون پسون که فاطمه گا ملسچی گا جوکست دسنا گا ملسچی گا دوگت دسنا دی فاطمه دوک پدتی وجه سی گا دی جغال مقامنا عظمتنا احترامنا منزلت شد سون دسنا وجود حضرت فاطمه زهرا خداوند متعالی برگاه نظام چیک مقامنا منزلت دوکتو خدا علش تصبح ایمه معصومین تصبح دی مقام پو صرف بصرف اهل بیت لتبکنین دی مقام پو صرف بصرف اهل بیت لیکنین اهل بیت یعنی نفرش چیک سو اینجو جناب فاطمه زهرا سلام الله علیها چند عزیزان مختص اون که دی آیت شریفه مصداق پو اهل بیت انسوک و فاطمه زهرا انسوک و جناب فاطمه زهرا فیق به نام قول عزت و احترام یوتی انسوک عظمت یوتی انسوک پس وقتی که عظمت یوت دسنا یعنی را ضروری سون دی نام پیان داخل چاید پو چی باید پو اجازه لن ماید پو وقتی که ده مسلمانون اس اجازت ملن مدی نام پیان داخل سون دسنا کونس دی نام پی چی بسین جو اهانت بسین وقتی که عزتنا احترامنا عظمت یوت بی نام پو لگاس تو احترام بس دسنا خلاص کل عذاب علیم شدت عذاب خدا شد بچسین جیسے مثال کے تو ینتان بیان بنا کتو مسجد لا احترام یوت یا جو چیز مسجد یا سے مسجد لا اهانت بنا کتو امام بارگاہ کی حسین مجلس چتان دے امام بارگاہ نسون سے امام بارگاہ پہ احانت نہ بے احترامی بس دسنا کتو یا ذریعہ مقدسات کن امام معصوم کی راز دسنا دفن یوت دسنا دی حرم یا سون سے دی حرم پہ بے احترامی نہ دل توہین بس دسنا کتو ngani یعنی عقل اس قبول بتا کی دل دسنا تو خدای عذاب شدید عذاب اون چیز جا خدای استخمنا استخدقنا عزتنا احترام این مد بنان قل خون دسنا به احترامی بس زهرای نان قل احترام کنین زهرای نان قل عظمت کنین زهرای نان په عزتنا احترام چیز پرا که زهرای نان په یون دسنا ملائکه نه فرشتان اجازه لنمنه زهرای نان یوم اینمد حتی پیغمبر اسلام کلی بمدوک سے پیغمبر اسلام اجازه لنمنه زهرای نان یوم اینمد دنان قل اهانت بس دسنا دنان قل به احترامی بس دسنا کون خدا چی بس معابد دیون چین دربنا قرآن یعنی عطا مختلف آیات کی عذاب عظیم عذاب علیم سيدخلون جهنم داخلين هميشه جهنم لشين دون دي افراد دين چين زرنا مصداق ديوني كدي عذاب خدا زنكم كا شاذ بچسينا دك اختتام بيد ان شاء الله يوم ايام من يوم ايات شكره شأن فاطمه ومقام ومنزله فاطمه قرآن روشنيان وبيان بد بكوشش بيد التماس دعاء گزارش بيد والسلام عليكم.